چطوری کارمو سر وقت تموم کنم. کلیو یه قلوپ از قهوهش میخوره و با یه حس گنگستری به مانیتور نگاه میکنه. تو دلش میگه ایول، کی من خفن‌تر آخه. انگشتاش با سرعت نور بین آلت تب میچرخه. یه جمله برای گزارش تایپ میکنه، یهو نوتیف چت میاد، میپره اونجا یه استیکر میفرسته. بعد میره تو سایت اقامتگاه که یه ویلای خوب رزرو کنه و دوباره همین چرخه رو تکرار میکنه. یکم مینویسه، یکم چت میکنه و یکم عکس ویلاها رو چک میکنه. یه ساعت بعد چشماش گرد میشه. What the fuck؟ یه ساعت گذشت، یه نگاه به دور و برش میکنه. گزارش هنوز 2 پاراگرافه. بی سر و تهه. تو گروه چت سر استیکرش دعوا شده و سایت ویلا هم پریده. مغزش رسما هنگ کرده بود. حس میکرد وسط یه چهارراه شلوغه و نمیدونه کدوم وری بره. اوکی، گند زدم. یه نگاهی به 3 تا پنجره باز انداخت. مشکل از خودش بود که میخواست با یه دست 3 تا هندونه برداره. با خودش گفت خیلی خوب، پس یه دونه میرم سراغشون. با یه حرکت پنجره‌های اضافی و بست و تایمر گوشی و گذاشت رو نیم ساعت. تو دلش گفت دنیا هم بهتر که فقط همین گزارش کوفتی و بعد تموم کنم. 5 دقیقه اول دستش مورمور میشد که تلگرامو چک کنه، ولی جلوی خودش رو گرفت. کم کم انگار موتور مغزش گرم شد و کلمه‌ها پشت هم ردیف شدن. دینگ! تایمر زنگ خورد. گزارش تموم شده بود. با همون فرمون بقیه کارها رو هم سریع جمع کرد. کار 2 ساعته‌ای که ذهنش رو ترکونده بود تو کمتر از 1 ساعت با آرامش تموم شد. کلیه اون روز فهمید مغز ما واقعاً مولتی تاسک نیست. فقط میتونه تمرکزش رو خیلی سریع بین کارها جابجا کنه. پس بهتره تا وقتی یه کارو تموم نکردی سراغ